رفتاری که فامیل‌های کادر درمان با آنها دارند. بعد شیفت شب خالم زنگ زد، من روی تختم لش بودم و جفت کردم، آرزو کردم که کادر درمان نبودم. آشنای من زنگ زده میگه یه نوبت سیتی واسه من جور کن، من حال ندارم تو صفا این چیزا بمونم. اگه نوبت دکتر میخواستی کریمی هست، دارو میخواستیم کریمی هست، هر جا کار داشتم زنگش میزنم. ولی تو عشق حالا کریمی مرد، اون بالا مالا کریمی مرد، ولش کن بعدن زنگش میزنم.